معمای رالی بیت کوین، معمایی که از سال 2017 خودش رو نشون داد با کادویی که بابا نوئل در دسامبر 2017 به دارندگان ارز دیجیتال بیت کوین داد و 54% به اینها سود رسوند. این صرفا در بازارهای ارز دیجیتال اتفاق نمیفته، بلکه در بازارهای مالی دیگه هم اتفاق افتاده، مثل ارزهای غیر دیجیتال، بازار نفت، بازار طلا، بازار نقره و بازارهای دیگه من جمله S&P 500. قبل از اینکه وارد کل این توضیحات بشم، میخوام بگم که این برنامه صرفاً یک برنامه علمی آموزشی هستش. کدهایی که اینجا نوشته میشه صرفاً برای آموزش هست. نتیجه این برنامه برای مشاوره یا وارد شدن به بازارهای مالی نیستش. برای حل کردن این معما ما از 4 تا مدل مختلف استفاده کردیم. یکیش همین مدل فوریه هستش، تبدیل فوریه، و یکی دیگهش از فریم ورک پرافیت استفاده شده که برای بررسی داده‌های زمانی استفاده میشه. یک مدل ماشین لرنینگ داریم که اون رندوم فارست است. البته باید بگم که خود این پرافیت هم داخلش از مجموعه‌ای از مدل‌های مختلف ماشین لرنینگ تشکیل شده و در نهایت میرسیم به یک مدل بسیار جالب و اون هم یکی از مدل‌های بسیار کلاسیک است که در سازمان‌هایی که کار اقتصادی انجام میدن و کار تریدینگ انجام میدن و در واقع کاربری بسیار بالایی داره، مدل ساریما هستش. برای اینکه ببینیم نتیجه این ترکیب مدلی ما چی هست، باید کداشو بنویسیم. اما قبل از اینکه واردش بشم باید این توضیح رو بدم که این 4 تا مدل بسیار مدل‌های در واقع پرکاری هستن و پر از استفاده، به خصوص توسط شرکت‌هایی که کار سبدگردانی انجام میدن، مؤسسات مالی و کسانی که میخوان به نتیجه خروج یا ورود به مارکت برسن. و این یکی از اون مدل‌هایی هستش که شما اگر با یک کوانت، یعنی کسی که کار کوانتیتیو انالیسیس انجام میده، با یک آنالیست که در کنار کوانت قرار میگیره، با یک در واقع سلز که کوردینیتور به نوعی هستش و در واقع کار اصلی ایشون یه جوری انجام میده، یه جوری توی مؤسسات مالی اون کسی که کار ترید داره انجام میده فقط دکمه رو فشار میده و بدون مشاوره با اون کسی که آنالیست هستش و اون کسی که داره کار سلز انجام میده ترید رو انجام نمیده. که معمولا این افراد از تعدادی از این مدل ها در کار روزانه استفاده میکنن و کسی که داره مارکت ریسرچ انجام میده یا کسی که داره کوانت مدلینگ انجام میده و حتی کوانت دیولپر بسیار با این گونه مدل ها آشناست. البته این دو تا مدل فقط توی سبد اینا پیدا نمیشه که ببینیم این کادوی بابا نوئل حقیقت داره یا نداره. امروز 5 روز مونده تا شاید 4 روز نسبت به ساعتی که الان توش هستیم به وقت لندن تا کریسمس و ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. اصلا این باور درستی است یا باورمون اشتباه است. خب شروع کنیم به وارد کردن لایبرری. پس رو اینجا معرفی میکنیم، پلاتمون رو مینویسیم، دایرکتوری پلاتمون. اگه که این دایرکتوری وجود نداشته باشه میخوایم بگیم که درستش کنه. برای ساخت دیتا لودر ما بعد این دیتا لودر دیتا همون رو الان وارد بکنیم و بنویسیم اینجا. ترنامون رو انجام بدیم، دیتا فریم همون رو میسازیم. دیتا فریم همون که ساخته شد از یک اره میاد بیرون. این دیتا فریمی که ساختیم الان ریترن دیتا رو به ما میده و این یه در واقع لایبرریه، یه لایبرری هلپریه که ما ساختیم که این اجازه رو به ما میده که دیتا رو از یاهو دانلود بکنیم و یعنی وقتی که از یاهو دانلود کردیم این دیتا رو پردازش بکنیم. بقیه کار ادامه میدم. ما دیتا لودر رو نوشتیم، کانفیگش هم نوشتیم، حالا میریم برای نوشتن اولین فایل سیزنالیتی.
دیتا کالی و برای اینکه این برنامه خسته کننده نباشه من بخش زیادیش رو انجام دادم، وسطش رو قطع کردم. اگر که بخواین به این کد دسترسی پیدا بکنین آخر برنامه بهتون میگم به چه صورت میتونین بهش دسترسی داشته باشین. بریم برای ساخت ساریما. خب ببینیم اینجا ساریمامون رو اد میکنیم. مثلا فون سایز میزنیم جان میدیم و پنج میریم برای پلات این تایتلمونم میزنیم چه کورلیشن رو میخواییم ببینیم که به چه صورت هست. کالرمون رو میزنیم رسیجیال میشه استاندارد آردر هم میزنیم لایتنینگ هم میزنیم. این رزیجوال استاندارد دیوییشن یکی از مسائل اندیکیتورهای خیلی مهمی هست. ساریما دیاگنوستیک و احتیاج داریم ببینیم ساریمامون درست کار میکنه یا نه. پلاتمون رو انجام میدیم و بریم که بخیر برسیم. خیلی خوب ساریما رو نوشتیم، بریم سراغ فوریه. میکنیم زدن فیتمون انجام میگیم مدل اون سازیم بریم برای پلات اینجا با یک پلاتی نوشتیم و میخواییم که گریسفولی اینو هندل بکنیم که اگر پلات دیتامون فیل شد کل کد ارور نده. استاندارد دیوییشن داریم میزنیم برای رنگامو تایتل همش میدیم. کورلیشن هم مثل مدل قبلی نیاز داریم بریم کورلیتیم با بقیه چی داخلی خودش هم میخوایم. رزیجوال استاندارد دیوییشنش هم میخوایم بزنیم. اینجا کالرامون رو اد میکنیم. این پلاتمون رو چراریم اریامون رو زیپ میکنیم و الان لوپ تو میخوایم بکنیم ببینیم که دیتایی که تو اری میگیریم و چجوری فید پلات میکنیم. دایناستیک رو همه این سیزن هامون میدیم و همه سکشن هامون هم میدیم. این آماده است. خب این هم نوشتیم. اگه گفتیم چی مونده؟ پرافیت. بریم سراغ نوشتن مدل پرافیت. پرافیت هم ساده است، هم یه مقداری سخته ولی نتیجه های جالبی میده. شاید واردش میشیم. پرافیت رو وارد میشیم. مدل پرافیت رو باید بنویسیم که یرلی یا ویکلی و دیلی همون به چه صورت هست. اینا رو احتیاج داریم فالس و ترو رو توضیح بدیم. اینا خیلی اساسه. شما برای این پارامتر رو میتونید خودتون تغییر بدید. دیتا فریم رو وارد کردیم. مدل های آماری تستیمون هم وارد میکنیم.
ببینید معماری توضیح دادم، روش قرارگیری اینا رو هم در اینجا توضیح میدم و اینکه چطوری این همدیگه رو فیلتر میکنن و دینویز میکنن و باعث میشن که ما یک نتیجه مطلوبی داشته باشیم و نتیجه‌ای که اینجا قرار ازش بگیریم مثل برنامه‌های قبل تک بعدی نیست، بلکه از تعداد مدلی در کنار همدیگه میاد که اینا همدیگه رو کمک به هم میکنن و یه جورایی باعث میشن که یک نتیجه واقع بینانه تری داشته باشیم. این مدل کارش زیادتره، بارهای مختلفی احتیاج داریم، ولی ترین که شد نتیجه خوبی لما میده. یه array legend element هم میزنیم که توی پلاک بتونیم دیسپلیش کنیم به راحتی. یه مقداری کارهای فنسی دارم میکنن اینجا، چون خب با این مدل هم تموم کردیم. همینجوری که به این معماری داریم نگاه میکنیم نحوه فیلتریشن اینجا مشخصه، توانایی مدل ها هم توضیح دادیم که اینجا به چه توانایی تونستن با هم همکاری داشته باشن و باید شروع کنیم به نتیجه گرفتن. چیزی که برای ما اینجا مهمه این هستش که در بازارهای مالی، در بازارهای اقتصادی نباید بدون فکر ورود بکنیم. یعنی اینکه اگه صرفا یک چارتی اومد گفتش که اینجا رفت بالا، این ترند هم این بود، اینجوری بود، اینا این مقداری میذارمش بوده. خودتون مطمئن باشید مؤسسات مالی بزرگ و شرکتایی که قوی وارد میشن و سرمایه مشتریاشون از دست نمیدن و سالها میتونن کار بکنن، شاید دهها، شاید حتی نزدیک به قرن، و اینها مسلماً کارهای آماری سنگینی انجام میدن. اینجوری نیستش که الان فکر بکنن که خب ما الان دلمون خواست وارد بشیم چون مثلا یک جادوگری یه جا به ما گفته مثلا فلان پترنی وجود داره و اینجوری میشه، آهنربا بالا گذاشتن مارکت الان میره بالا، یا اینکه مثلا الان این ترند لاین اینجا قرار گرفته اگه اینو بشکنه میره پایین. اینا بیشتر از برای من یکی حداقل شبیه جادوگریه. بریم ما بقیه کارها رو انجام بدیم ببینیم که به چه صورت خواهد بود. اما یه چیز دیگه هم خدمتتون بگم، این هست که ما اینجا چت جی پی تی استفاده نمی‌کنیم برای تفسیر و این مدل‌های جنراتیو ای آی نیستن. اینها مدل‌های مستقلی هستن از زیر مجموعه مدل‌های ماشین لرنینگ و به هیچ عنوان ربطی به مدل‌های بزرگ زبانی LLM ها ندارن. یه بحث دیگه هم که این روزا خیلی متداول هستش این که همه چی میره سراغ چت جی پی تی. دکتر میخوایم میره سراغ چت جی پی تی، نمیدونم چای و نبات و چجوری با هم قاطی کنن میرن سراغ چت جی پی تی، افراد میخوان یک چارتی رو آنالایز بکنن عکسشو میگیرن میدن چت جی پی تی، سی اس پی رو میدن چت جی پی تی. خلاصه چت جی پی تی بدبخت زورشو میزنه ولی توان این کارا رو نداره. بریم کارمون ادامه بدیم. خب ما مدلامون رو اینجا اضافه کردیم، مدلامون معرفی شدن، حالا باید اینا رو اجرا بکنیم. اما قبل از که مدل‌ها رو اجرا بکنیم احتیاج داریم که این لایبرری‌هایی که این بالا بهشون معرفی کردیم رو نصب بکنیم برای این در واقع ویرچوال انوایرمنتمون. من این فایل requirement.txt اینجا آماده کردم، اون اضافه میکنم، نصبش میکنم و بعد مین فایلمون رو میسازیم. بریم که اون فایل رو من اینجا اضافه بکنم.
چی سینک میکنه، خودش هم نصب میکنه. من هدفم این بودش که این از ترمینال نصب کنم. اشکال نداره تا این کارو میکنم قبل از اینکه مینو بنویسم ما اینجا اینو نصب میکنیم. وقتی که شما ویرچوال انوایرمنت رو روی پایتون داشته باشین، قبلا توی برنامه‌های گذشته توضیح دادم، فقط کافیه که شما اینجا اینستال رو بزنین. دیگه بعضی وقتا اینجوری نمیشه 700 و این کارا هم کرد. این اجرا بکنین، شروع میکنین تمام ریکوایرمنت ها رو نصب کردن. تا این نصب میکنه بفهمید کافی. خب اون داره کار نصبش انجام میده. بازم برگردم به این بحث جادوگرها و مؤسساتی که پولای زیادی میگیرن برای و پکیج میفروشن، انواع پرایس اکشن ها رو توضیح میدن. من نمیگم پرایس اکشن وجود نداره توی مؤسسات مالی بزرگ، بانک ها، شرکت های سرمایه گذاری، هج فاندها پرایس اکشن استفاده میکنه، ولی نه اون چیزی که امروزه پکیج میکنن و توی بازار امروز ما مطرح میشه. و با وجود در واقع مزارع های فریکانسی تریدینگ، یعنی مزارعی که با سرعت بسیار بالا دارن ترید انجام میدن و با توجه به مبالغ تریدی که این شرکت های سرمایه گذاری باش ورود میکنن در کوتاه مدت یا حتی یه مقداری میان مدت در طول روز، هفته یا ماه، سال، این داستان پرایس اکشن و چارت و اندیکیتورهایی که اینجا هستن بعضی وقتا بیشتر شبیه جوکه. البته این نظر شخصی منه، اگه شما نظرتون متفاوت هست دوست دارم بر من کامنت بذارین و وارد بحث بشین ببینیم به چه صورته. اون چیزی که مطرح هستش، دوستانی که پایه قوی فیزیک دارن یا ریاضیات محض خوندن یا آمار خوندن بسیار تو این کار موفق هستن و در خارج از ایران شغلای بسیار خوبی دارن. امیدوارم که در فردای آزاد ایران بتونیم این شغل‌ها رو ایجاد بکنیم و افراد به جایی که کار متفرقه انجام بدن و کاری که مربوط نیست به پایه تحصیلیشون یا علاقهشون بتونن اون محیط وارد بشن و اون چیزی که دوست دارن رو انجام بدن و مطمئنا در اون روزگار، یعنی در آینده ایران زیبا، کسایی که رشته‌های پایه‌ای خوندن، به خصوص کسانی که ریاضی خوندن، بسیار موفق خواهد بود و من اینو بهش باور دارم. بچه‌های هوش مصنوعی و آیتی هم یه جورایی میتونن موفق باشن، به شرطی که چت جی پی تی استفاده نکنن، یاد بگیرن خودشون کد بنویسن، حداقل مبانی کد نویسی رو بتونن یعنی یادگیری فراگیری داشته باشن، این مبانی رو بتونن ازش استفاده بکنه. چون شما برای استفاده از چت جی پی تی احتیاج دارین که یک علم پایه‌ای داشته باشین که بهش حداقل بگین چی میخواین که براتون بنویسه. شما با آزمایش خطا نمیتونین به نتیجه مطلوب برسین. و ضمن شرکتایی که دارن این افراد رو استخدام میکنن عموما کسایی رو استخدام میکنن که اون آزمون‌ها رو انجام دادن، با تجربه هستن و حداقل اون ضریب زمانی و پولی که اون شرکت داره برای استفاده از هوش مصنوعی یا اون اوپن ای آی پی آی یا چت جی پی تی میده اونو حداقل میکنه. و اگر که شما وارد دنیای کامپیوتر دارین میشین، زبان‌های برنامه‌نویسی دارین یاد میگیرین، سعی بکنین اینو با جون دل یاد بگیرین، نه به واسطه یک اهرم کمکی من برم بقیه کدو بنویسم. خب این همچنان داره نصب میکنه. خب این لایبرری هوش مصنوعی یا در واقع ماشین لرنینگ مثل پرافیت و رندوم فارست بسیار سنگین هستن و این سنگینی این لایبرری ها زمان بره و ما باید صبر بکنیم دیگه. این الان 39 تا از 45 تا دیپندنسی رو نصب کرده در یا فایننس خیلی سبک سری نصب میشه، چیزی نمونده به نصب شدنش و بعد ما مین رو می‌نویسیم و بریم سراغ نتیجه گیری. بریم سراغ نوشتن این برنامه مین. مراقبت میکنیم. وارنینگ ها رو استاپ میکنیم یا میخوایم زیاد توی ریزالت وارنینگ بریم احتیاج داریم. چه یه دونه فیلیر دینت فانکشن میذاریم. خب ما مین فایل رو تموم کردیم، الان میریم سراغ اجرا کردن این داستان.
خب تا این کامپیوتر میکنه یه مقداری زمانگیر خواهد بود، چون باید چند تا مدل رو اجرا بکنه. یکی از مدل‌های زمان بر همین رندوم فارست هست، بعد پرافیت هست، چون اینا باید هر کدوم مدل‌های خودشون رو بسازن. ساریما هم مدل خودش رو میخواد بسازه و در نهایت فوریر مثل یک اکولایزر که میذاریم بعد از امپلیفایر صدایی که دلمون میخواد و یعنی که صدایی که دلمون میخواد، صدایی که مهم هستن و از دل این اطلاعات آماری میکشیم بیرون و اون چیزی که در واقع به درد بخوره. و ما اینجا فیلترهای مختلفی داریم که این فیلترها هر کدوم نقشی رو ایفا میکنه، نهایتا مثل فیلتر آب میمونه. در واقع آب تصفیه نشده رو ما فیلترهای مختلفی میدیم، نهایتا آب زلال و قابل خوردنی میگیریم. همون داستان اینجا اجرا میشه. وایسیم تا این اطلاعات به دست ما برسه. یکم مشکل داشتیم، مشکلات رو رفع کردیم، یه مقداری هم زمان برد تا تونستیم مدل رو نصب بکنیم، مدل خودش رو اجرا کرد و اما بریم سراغ نتیجه. قبل از اینکه به نتیجه برسیم، اگر از چنین برنامه‌ای خوشتون میاد با حمایت کردن از من سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید و این برنامه رو شیر بکنید و بریم سراغ نتیجه. خب ما وین ریتی که داشتیم سال 2021 یعنی 4 سال پیش که امسال خروجی امسال میشه 5 سال پیش، در سال 2021 بدترین سال رو داشتیم، بدترین سال بوده و در واقع ما 3 بار از 9 بار دسامبری داشتیم که میتونستیم بهش بگیم بابا نوئل کادو داده یا همون در واقع رلی رو شاهدش بودیم و بهترینش همون سال 2020 بوده همونجور که تو ترمینال میبینید و ما بقیه داستانات بریم پلاتا رو بررسی کنیم ببینیم که خارج از این داده هایی که روی ترمینال هست پلاتا به ما چی میگن. ما باید اینجا الان یک فولدر پلات برامون ساخته شده باشه. خب همینجوری که توی تصویر میبینید پلات اول ما اول تایم های اینجا داره نشون میده و اتفاقاتی که در روزهای اخیر افتاده و بریم ببینیم که نتیجه آماری چی میگه. این که در واقع پرایس هیستوریه و آمار خب مسلماً چیز دیگه ای رو میگه. این ریترن نمونه داره نشون میده که در این ریترن جالب توجه بله ما شاهد دسامبر خوبی نخواهیم بود چون در تلاطم 30 روز گذشته در هر ماه یعنی به صورت ماهیانه ولتالیتی هم ما رشد قابل توجهی رو شاهدش نیستیم. اوریج موومنتش هم خب اینجاست یعنی اجرای افتضاح است. حالا بریم ببینیم که مدل پرافیت به ما چی میگه. این سیزونالیتی استادی میکنه، استادی فصلی میکنه، داره میگه که حالش اصلا خوب نیست و جالب نبوده، تعریف قشنگی برای ما نداره. بازم میگم این فاینانشال ادوایز نیست، شما بر اساس این دریافت‌های آماری اینجا نباید وارد یا خروج بکنید و حتما با یک مشاور و کسی که کارش اینه مشاوره بکنید و تماس داشته باشید و بریم سراغ فیوچر ریپورتنسمون ببینیم به چه صورته که اینا رو من اینجا براتون میذارم که داره میگه که این هفته آخر کریسمسی که اصلا افتضاح است و این دسامبر که اصلا هیچی، اصلا تمام هیچی، کارت برگشت. و بریم حالا سراغ فوریر ببینیم که فوریر چی میگه. بریم تبدیل فوریر و ما چی میگه. خب اینم که حرف بقیه رو داره میزنه. منتها خب باید ببینیم که اینا وقتی که با هم دیگه هماهنگ میشن و در کنار هم قرار میگیرن اون نتیجه آخر چی خواهد بود. باید صبر کنیم ببینیم ساریما چی میگه.
این که فوریر ترانسفورمرمون بود. ساریما هم به ما داره میگه که اینم میگه حالش خوب نیست. ما در این چند روز آینده شاهد حضور بابا نوئل نخواهیم بود و منتظر معجزه هم نباشید و اتفاق جالبی نخواهد افتاد و نهایتا شانسی که وجود داره اینه که 33% امکان برنده شدن باشه. 33% فقط، یعنی فقط میتونه معجزه نجاتش بده. البته این روزای معجزه است پیش میاد و ممکن است 33% یا میشه مثلا 70%. ولی من نگفتم، صرفا کار آماری هستش و باید دید که به چه صورت خواهد بود. بعید میدونم در چند روز آینده اتفاق خاصی بیفته. و در نهایت اینجا یه پتریونی وجود داره. اگه که به این کد دوست دارید که دسترسی داشته باشید یا با من ارتباط داشته باشید و بتونین از این پروژه‌هایی که اینجا ساخته میشه استفاده بکنید، این پتریون رو ساپورت بکنید، عضوش بشید و به حمایت شما باعث پیشرفت این کارها و این مدل ها میشه. و اون در واقع پکیج آخر این اجازه رو من میده که من نه تنها به صورت یک کار ساده آموزشی بلکه به یک صورت کار تکامل یافته آموزشی و این پروژه رو در اختیارتون بذارم و کدها رو باهاتون شیر بکنم. از حمایتتون ممنونم. تا بعد.